سلام دوستان عزیز، خوش آمدید. سرور ستیر هستم از کانال دانشگاه. بعضی از دوستان سوال کردند، مسیج کردند راجع به ثبت نام به دیوی لاتری یا گرین کارت امریکا و در این ویدیو میخوام بر شما طریقه ثبت نام دیوی لاتری 2022 است و بر شما آموزش دهم. امیدوار هستم با دیدن ویدیو شما بتوانید خودتان از طریق ویبسایت رسمی dvlottery.state.com بتوانید ثبت نام کنید و در سال 2022 اگر کامیاب شدید، انتخاب شدید، بخیر طرف یونایتد استیتس بروید. خب این است کانال ما. در یوتیوب میتونید سبسکرایب نمایید به خاطر دیدن آموزش های برنامه نویسی و کامپیوتر. خب اولا این آموزش در کامپیوتری را ما ثبت کردیم. از طریق کامپیوتر شما به اینترنت کانکت شوید، وصل شوید، بعدا صفحه یا مرورگر کروم یا گوگل کروم را باز میکنید. باز اینجا اگر ویبسایت را پیدا نکردید، اینجا دیوی لاتری نوشته کنید. اینجا ویبسایت میاره، چه گوگل باشه چه از من سرچ انجین که ما استفاده میکنم. اینجا دک گو است که اینجا در اول آورد. این را من کلیک میکنم. وقتی که داخلی صفحه شدین برای شما چند آپشن یا بتن را نشان میدهد که هر بتن به یک صفحه مخصوص شما را راهنمایی میکنه. و اینجا درباره دیوی لاتری 2022 که است، ما این امسال که ثبت نام میکنیم، نتیجه ثبت نام امروز یا امسال ما در سال 2021 ریزلتش چی میشه معلوم میشه و در سال 2022 نفری که کامیاب شد یا انتخاب شد میتواند پاسپورت یا ویزای آمریکا را بگیرد و به آمریکا سفر کند. و اینجا تمام اینسترکشنز یا دستورالعمل، معلومات کامل اینجا هست. شما اگر بخواید میتونید اینجا بخونید و همچنان متوجه باشین که وقتی که شما عکس میگیرین عکستان به شکل درست باید گرفته شده باشه. من اینجا عکس ها را براتون باید نشان بدهم. اینجا اگر شما تنهایی ثبت نام میکنید ببینید اینجا یک کلاه داره و یا اینجا یک خانم را که میبینید چادرش یک طرف چشمش گرفته و اینجا صحیح هم رویش آمده هم چشمش آمده و هم مستقیم به طرف کامera سیل کرده و اینی شکل باید عکستان به شکل درست باید گرفته شده باشد. و میره یک عکس دیگر نشان میدم. اگر شما فامیلی هم ثبت نام میکنید، اینجا اگر عکس طفل را اگر بخواید بگیرید، این قسم باید صحیح گرفته باشه در طرف چپ. نباید خودتان بیاید یا نباید در دهنش که ببینین او قسم نباید باشه. عکستان این رقم باید گرفته شود، صحیح رویتان معلوم شود، چشمتان معلوم شود. در بک‌گراند باید صاف باشه، سفید باشه، ادیت نشده باشه. از طریق فتوشاپ دستکاری نکنین عکستان را یا اینجا اگان نکتایی و دریشی و تو چیزا اضافه نکنین در عکستان. این عادی باید صاف شفاف باید گرفته شده باشه. خب حالا میایم ثبت نام را شروع میکنیم. وقتی که اینجا آمدیم، اینجا یک تولز و یا یک اپلیکیشن داره. اینمی دیوی لاتری به خاطر
عکس شما اگر بخواید عکستان را به شکل برابر و عکستان اگر گرفته شده باشه اینجا میتونید یک تولز داره فوتو اگزامپلز. من در یک صفحه دیگه باز کردم. کنترل را بگیرید و لفت کلیک به یک صفحه تب دیگه ایره چی میکنه اوپن میکنه اینمی ویبسایت را. اینترنت ما یک کمی سلو هسته از همین خاطر یک کمی وقت میگیره. خب اینجا هم بر ما نشان میدهد که عکس ها باید چگونه و چه قسم گرفته شده باشه. اینجا میبینین eye glasses will no longer be allowed و عینک هم نباید داشته باشین. میگه این عکسایی که به شکل درست گرفته شده هستن. 4 تا عکس ایره ببینین. ایره سعی کنین سایه‌اش آمده ایره طرف راست already have a photo از شما پرسان میکنه. اینجا یک تولز داره ایره کلیک میکنین و ایره سیو میکنین. سعی کنین نام ازی فیک کراپر هسته و ایره ما سیو کردیم از قبل و ایره کنسل میکنم و اینی صفحه هم کلوز میکنم که کار ندارم. حالی ایره مینیمایز میکنم تا عکس خدا چی کنیم تنظیم کنیم جور کنیم. دوستان عزیز ما و اپلیکیشن که فیک کراپر است ایره دانلود کردم و حالا ایره من از طریق ویب براوزر اینترنت اکسپلورر میتونم ایره اوپن کنم. اینجا اوپن وید کلیک میکنم. اینجا اینترنت اکسپلورر است. ای بعضی وقتا ای کار نمیده و شما اینجا دقت داشته باشین که عکسی که شما جور میکنین به خودتان سایزش باید 600 در 600 باید باشه. اینجا سایزش هم از 240 کیبی باید پایین باشه با فرمت JPG باید باشه. اینجا یک ویبسایت دیگه است به نام دیوی لاتری می. شما از اینجا میتونین عکستان را تست کنین. چیک یور دیوی لاتری فوتو. اینجا بیاین اینجا دیوی لاتری می است. اینجا در دسکریپشن ویبسایت را ما قرار دادیم. در زیر ویدیو اینجا اپلود and چک عکس انتخاب میکنید و اینجا برای شما چک میکنه عکس را که مشکل داره یا نداره. ببینین اینجا تمامش تیک مارک زد. فایل سایزز ای کد که بر شما نشان میده ایره نوشته کنین. خب اینجا تمام مشخصات شما نوشته میشه. اینجا را باید بسیار با دقت خانه پری کنین. اینجا ما یک سامپل اینجا یک نمونه نوشته کردیم. من این نمیره نوشته میکنم و مهم نیسته که از ما صحیح مربوط یک نفر میشه یا نمیشه. به خاطر شما ایره من نشان میدم. اینجا لاست نیم یا فامیلی نیم که از تخلص شما می باشه. اینجا ما تخلص به نام محمدی نوشته کردیم. این ضروری است ایره نوشته نکنین نمیشه. اینجا فرست نیم است. فرست نیم ما اینجا محمد علی است و اینجا میدل نیم است. اگر شما میدل نیم هم اگر داشته باشین اینجا در افغانستان خو فکر نکنم شما میدل نیم داشته باشین ایره نو میدل نیم بگیرین و اینجا جنسیت است. اگر شما مذکر هستید یا مرد هستید میل و یا فیمیل مؤنث است. جنسیت اینجا میل میگیریم. اینجا بردیت است سال تولد که ماه یک 1990 گرفتم من. اینجا سیتی است. سیتی مثلا do not enter district country province state. اینجا میتونید شما اگر از کابل باشید اینجا کابل نوشته کنید
اگر معلوم نباشه شما که در کدام شهر تولد شدید، اینجا birth city unknown را بگیرید. خب من این unknown را گرفتم. اگر میتونستم اینجا کابل نوشته کنم یا مزار یا ایران، در جایی که باشه. من اینجا خیلی کابل نوشته میکنم. اینجا country where you were born، در کدام کشور یعنی تولد شدید. اینجا معلوم دار که افغانستان. و اینجا آیا شما اونم کشوری که شما فعلا ثبت نام میکنید آیا واجد شرایط هستید، یعنی از همون کشور شما حق اشتراک در این برنامه لاتری را دارید. اینجا یس به شکل از قبل انتخاب است، ایره مورا میمونید در حالتش. اینجا مشخصات پاسپورت است. اینجا تخلصتان در پاسپورت، در هر چیزی که در پاسپورت نوشته کرده باشید. اینجا محمدی، اینجا محمد علی نام هم میدهیم. اینجا اکسپایریشن دیت است. شما باید متوجه باشین بیش از 1 سال، یعنی یعنی حداقل 2 سال وقت باید داشته باشه پاسپورت شما، یعنی اکسپایر نشود زود در 1 سال و 6 ماه. و تایم اونمو تاریخ اکسپایریشن است، مثلا 01/01/2023 نوشته میکنم. و اینجا هم کشور است. و اگر شما پاسپورت نداشته باشید باز هم میتوانید اینجا پیش برین. اینجا I'm not required to submit passport information because I am in گزینه سوم را انتخاب کنید. یعنی شما میتونید وقتی که اینجا انتخاب شدید بعداً پاسپورت بگیرید و بعداً که انتخاب شدید پاسپورتتان را در سفارت یعنی مراجعه کنید. و من پاسپورت دارم، اینجا آپلود میکنم و تمام نوشته هایم پاک شد و کاش که را انتخاب نمی کردیم. خب به هر حال میره انتخاب نمی کنم فعلا، یعنی گزینه سوم را انتخاب میکنم. اینجا entrant فوتوگراف است. اینجا عکستان انتخاب میشه. اینو را اوپن میکنم. اینجا عکستان میایه و اینجا آدرس تان است. آپشنال که است، اینا ضروری نیست. اینجا اینی آدرس است، اینی آدرس است، زیپ کد است، اینا ضروری است. اینجا مثلا آدرس یک رندوم آدرس من اینجا نوشته میکنم. شما میتونید مشخص کنید مثلا در از کجای کابل یا از هر شهری که باشید. اینجا من یک آدرس رندوم نوشته میکنم که بر من مهم نیست که غلط باشه یا صحیح باشه، اما شما اینجا دقت کنین آدرس صحیح تان را نوشته کنین. حالا من نمیفهم که آدرس صحیح شما کجا است، من بر شما یک نمونه نوشته میکردم. اینجا سیتی است، مثلا کابل. زیپ کد است، مثلا هر زیپ کدی که اونم پستال کدی که باشه اونم رو نوشته میکنین. نظر به منطقه فرق میکنه. ممکن در کابل در ولسوالی هایش زیپ کدای متفاوت و مشخص خود را داره، باید او را دقت کنین. اگر نمیفهمین ایره نیو پستال کد یا زیپ کد را انتخاب کنید. افغانستان است. اینجا هم افغانستان انتخاب کنید. یه آپشنال است شماره تلفن، اگر بخواید میتونید نمبرتون رو هم نوشته کنید. من نمبر نوشته نمی کنم. اینجا ایمیل آدرس بسیار مهم است. اینجا محمدی @gmail.com. اینجا ایمیل آدرس را باید شما خودتان ایجاد کنید، نو ایجاد کنید و رمزش هم یادتان نباید بره. این ایمیل شما بسیار ضروری است. اگر شما ایمیلتان را باز فراموش کنید و یا رمزتان یادتان برود خیلی به مشکل امکان داره مواجه شوید. اما برتان میگم که ایره باید یادداشت بکنید و رمزتان هم یادتان نرود و ایمیل آدرس صحیح اینجا نوشته کنید. درست اینجا تکراری نوشته کنید.
ببینین این آپشنال نیست از خاطر از اینکه بسیار مهم است. محمدعلی_90@gmail.com. به ایمیل شما هیچ پیام بر فعل نمیآید، اما در آینده اگر شما کامیاب شدید امکان داره ایمیل بیاید. اینجا درجه تحصیلی شماست، دکترا هستین، ماستر هستین یا لیسانس هستین یا فقط پرایمری سکول است که در جریان مکتب اگر باشید، یعنی متعلم باشید. اگر فارغ مکتب باشید اینجا های سکول است. این فارغ نیست، نو دیگری است. این فارغ مکتب است. من ایره انتخاب میکنم. اینجا unmarried است. اگر شما مجرد باشید، اگر متأهل باشید میتونید ایره انتخاب کنید. و یا divorced است. باز خب چیزایش خودتان انتخاب کنید نظر به اونم وضعیت خود شما. اینجا اگر unmarried انتخاب کرده باشید متوجه باشید اینجا number of children باید نمبر 0 را بگیرید. اینجا continue است. continue را بزنید و این پیش نمیره. بازی هنگام وقت حتما یکانجای ما اشتباه کردیم از همین خاطر. ببینید district country province این مهم است. مثلا اول سوالی بک‌گراند باشه افغانستان و شهر هم یا ولایت هم کابل. حالا اینجا ایره که پر کردید اینجا کانتینیو میکنید. اینجا براتون یک بار دیگه تمام مشخصات معلومات که اینجا شما نوشته کردید دوباره برای شما نشان میدهد. وقتی که شما این را یک دفعه مرور کردید و مطمئن شدید بعدا این را سابمیت میکنید. اینجا وقتی که موفقانه اگر سابمیت شد شما میتونید این را چی کنید؟ این را که کاپی بگیرید. اینجا تمام مشخصات شما هستن و اینجا متوجه باشین وقتی که فرم را پر میکنید اگر شما بیشتر از 5 دقیقه 6 دقیقه اونجا در اون صفحه باید صبر کنید. باز یک ایرور یک صفحه خالی را بر شما نشان میدهد. متوجه باشید که زودتر معلومات ها را پر کنید و دقت داشته باشید. بعدا را چی کنید؟ کانتینیو کنید. اینی صفحه بسیار مهم است. این مکمل یک دفعه انتخاب کنید، این کپی کنید و از طریق صفحه نوتپد میتونید این اینجا پیست کنید و این ذخیره داشته باشید. اینجا مثلا من ذخیره میکنم مایدی لاتری دیتیلز. این سیو کردم و هر وقت که من در آینده اگر خواست میره چک کنم از طریق اینمی کد میره چی میکنم؟ چک میکنم. این از طریق کانفرمیشن نمبر هستن. کلوز کردم و یک چیز دیگه ای که شما در آخر باید انجام دهید میفهمین چی هست. اینجا صفحه کانال دانشگاه میایید یه سبسکرایب میکنید. انشاءالله دیگه حتما شما در گرین کارت امریکا موفق میشوید. سوال کدام مشکل اگر داشتید در بخش کامنت شریک سازید. وقت شما خوش. خدا نگهدار.